درود به شما دوستان عزیز، در خدمتتون هستم امروز با آموزش پارت دوم از کاور زیبای کوسن گل اوله که امروز اون رو با هم دیگه بافت میزنیم. بریم برای دیدن این ویدیوی زیبا. اولین پایه بلند لوپ پشتی میخوام بست بزنم که با رنگ سبز اون کار رو انجام میدم. این رج رو با رنگ سبز بافت میزنیم. من رنگ گلبهی رو هم قطع کردم دوستان. خب برای شروع رج 15 میام اینجا یک زنجیره میزنم و دور پایه بلند سبز دوم اینجا به صورت برجسته از روی یک پایه بلند 3 مرحله‌ای بافت میزنم. روی پایه بلند بعدی کرم رنگ هست، میام یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد یک پایه کوتاه و پایه بعد هم یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه دور پایه بلند سبز سومین قسمت یک پایه بلند 3 مرحله‌ای، ببینید شکل بافت رو به این صورت بافت میزنم و در ادامه میام دور پایه از این کرم رنگ ها، این پایه کوتاهی که اینجا بافتیم، لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه کوتاه، روی پایه بلند هم یک پایه کوتاه. حالا میام دور پایه بلند سبز بعدی به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم، توی 3 مرحله اون رو بافت میزنم به این صورت و در ادامه این پایه دوتا بلند هایی که اینجا بافتیم، پایه اولش رو رها میکنم، میام روی پایه دومش شروع به بافت میکنم، پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3، یک زنجیره اینجا میزنم، باز ادامه میدم، 3 پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3، سومی روی اولین پایه از اون دوتایی ها بافته میشه. پایه بعدی این دوتایی رها میشه، دوباره میام دور پایه بلند سبز اولین پایش به صورت برجسته از روی یک پایه بلند 3 مرحله‌ای میبافم و در ادامه روی پایه کوتاه پشت یک پایه کوتاه، روی پایه بلند بعد یک پایه کوتاه و از ابتدای رج بافت رو تکرار میکنم طبق چیزی که از ابتدا بافتیم، به این صورت که دور پایه بلند به صورت برجسته از روی یک پایه بلند 3 مرحله‌ای بافت میزنم، روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم، لوپ پشتیش رو میگیرم، روی پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه میبافم، روی کوتاه بعد یک پایه کوتاه میبافم، دور پایه سبز رنگ به صورت برجسته از روی یک پایه بلند 3 مرحله اینجا بافت میزنم. حالا در ادامه بافت به این دوتایی که رسیدم، یکی از این پایه های دوتایی یعنی اولیش رو رها میکنم، از پایه بعد میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و الگو رو به همین صورت تکرار میکنم، یک زنجیره میزنم و 3 پایه کوتاه دیگه اینجا بافت میزنم به این صورت. یک پایه از این دوتایی ها رو دوباره رها میشه، دور پایه سبز یک بلند برجسته از رو میبافم که 3 مرحله‌ای بافت میزنم و بافت رو ادامه میدم روی پایه کوتاه، یک کوتاه، روی پایه بعد یک کوتاه و به همین صورت طبق چیزی که گفته شد الگو رو کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم، 2 تا پایه کوتاه همینجا میبافیم، یک کوتاه ابتدای رج میبافیم و میام روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم، لوپ پشتی بافت رو میگیریم، یک پایه بست اینجا میزنیم ولی با رنگ کرم میام این کار رو انجام میدم، نخ سبز رو میکشم و رج 16 رو با رنگ کرم ادامه میدم. خب برای شروع رج 16 اینجا یک زنجیره ابتدای رج میزنم
و میام این قسمت، این پایه بلندی که همرنگ خودش هست، یک لوپ جلویش رو میگیرم و یک پایه بلند اینجا میبافم. پایه بعد هم یک لوپش رو میگیرم، یک پایه بلند. حالا روی این پایه بلند سوم لوپ پشتی، یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد هم یک کوتاه، یعنی 3 تا پایه کوتاه بافتم. حالا پایه بعدی رو اینجا زنجیره است دیگه، میام این پایینش یک پایه بلند اینجا میبافم، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند و پایه بعدی، یعنی 4 تا پایه بلند اینجا بافت زدم و در ادامه بافتم. حالا 2 تا پایه کوتاه دارم، لوپ پشتی هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. روی پایه بلند هم لوپ پشتیش یک پایه کوتاه میبافم. حالا این قسمت میام یک پایه بلند اینجا تو همرنگ، پایه بعد یک پایه بلند، روی خود پایه بلند هم یک پایه کوتاه میبافم. این تا اینجای بافتمون هست و از اینجا بافت رو به همین صورت من میام ادامه میدم، یعنی 2 تا پایه بلند این قسمت بافت میزنم، 1 و 2. روی پایه بلند لوپ پشتی یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه و پایه سوم هم یک پایه کوتاه. پایه بعدی میام پایه زیرش رو میگیرم، شروع به بافت پایه بلند میکنم و 4 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم و در ادامه 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی 2 تا پایه کوتاه روی پایه بلند هم یک پایه کوتاه میبافم و این قسمت میام 2 تا نخ رو، یک نخش رو میگم، یکیش رو پایه کوتاه است، یکیش رو پایه بلند و روی هر کدوم یک پایه بلند میبافم و به همین ترتیب این الگو رو تا به آخر رج میام تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدیم، توی ابتدایی ترین فضایی که یعنی روی این پایه بلند اومدیم یک زنجیره زدیم، اینجا یک پایه کوتاه میبافیم و میایم بست میزنیم روی لوپ پشتی پایه بعد، ولی بست رو میایم با رنگ جدید انجام میدیم. من یه رنگ سبز جدید اینجا میام اضافه میکنم، سبز کم رنگ تر، یک زنجیره میزنم، ولی میتونید با همین رنگ سبز ادامه بدید و بافت رو با این 2 تا رنگ سبزی که دارم میام ادامه میدم. اگه سبز استفاده نکردید، یکی از این رنگ‌های صورتی اینا رو استفاده کردید که این 2 تا رنگ رو داشتید، یکی سبز، یکی بالاخره رنگ جدید. خب حالا برای شروع رج 17 روی پایه بعد لوپ پشتی رو میگیرم و یک پایه کوتاه اینجا بافت میزنم. حالا میام روی این سبزها، روی پایه بلند سبز اول یک پایه بلند میبافم، سبز بعدی یک پایه بلند و پایه آخر این قسمت 2 پایه بلند رو یک جا من بافت میزنم. در ادامه بافت این پایه بلند اول رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی لوپ پشتیش رو میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم، این پایه بعدی رو رها میکنم و میام روی پایه های سبز، اولین پایه 2 پایه بلند اینجا بافت میزنم، یک جا، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد هم یک پایه بلند بافت زدم به این صورت. روی پایه بعد میام یک پایه کوتاه می بافم، پایه بعد یک پایه کوتاه نیمه می بافم و با رنگ سبز پررنگ تر اون رو کامل می کنم. حالا روی بلند سبز
اینجا که ساقه بافتمون هست میام یک پایه بلند اینجا به صورت نیمه میبافم و با رنگ سبز کم رنگتر اون رو به این صورت کامل میکنم. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم. ببینید شکل بافت رو از ابتدای رج میام دوباره تکرارش میکنم به این صورت که روی پایه سبز یک پایه بلند میبافم، پایه سبز بعدی یک پایه بلند میبافم و پایه بعد دو پایه بلند یک جا بافت میزنم. در ادامه یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، پایه بعد یک پایه کوتاه، این پایه بلند رو رها میکنم و میام روی پایه سبز بعدی بافت رو ادامه میدم. دو پایه بلند یک جا بافت میزنم، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند و ادامه میدم روی پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه کوتاه نیمه با رنگ سبز پررنگتر اون رو میام کامل میکنم. روی پایه سبز یک نخ میگیرم، یک پایه بلند نیمه برمیگردم به رنگ قبلی کاملش میکنم و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. میام روی پایه های سبز و بافت پایه بلند ها رو به همین روش ادامه میدم. خب به آخر رج که رسیدم یک کوتاه آخر رو بافتم، تغییر رنگ دادم به رنگ زمینه بافتم که کرم رنگ هست و میام از روی پایه بعدی روی اولین پایه بلند نخ سبز پررنگتر رو من قطعش کردم و این رج رو با رنگ زمینه ادامه میدم. برای شروع رج 18 از روی اولین پایه بلند لوپ پشتی نخهای اضافه رو هم همراه میکنیم. میایم پایه کوتاه 5 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و پایه بعدی میشه روی پایه کوتاه 5 تا پایه کوتاه که بافتم. حالا میام 2 تا پایه بلند این زیر توی رج همرنگ روی این 2 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 و 2 به این صورت بافت رو ادامه میدم. 5 تا از روی اولین پایه بلند 5 کوتاه. 1 2 3 4 و 5 میام توی رج همرنگ 2 تا پایه بلند میبافم. روی پایه بلند سبز هم یک پایه کوتاه میبافم لوپ پشتی. تکرار میکنم 2 تا توی رج همرنگ 2 تا پایه بلند و الگوی بافت رو از ابتدای رج که بافتیم به همین صورت تکرارش میکنم. 5 پایه بلند 5 پایه کوتاه 2 پایه بلند 5 کوتاه 2 پایه بلند 1 کوتاه 2 پایه بلند و به همین صورت اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه بلندی که پایه کوتاه 1 2 3 4 5 بله روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم بست میزنیم ولی با رنگ سبز. اینجا یک زنجیره میزنم و در ادامه بافتم با رنگ سبز بافت رو ادامه میدیم. میایم روی این پایه بلندهای سبزی که اینجا داریم از روی اولین پایه بلند یک پایه بلند نیمه بعدی یک پایه بلند نیمه همه رو یکی میکنم یک خوشه و میام شروع به بافت پایه بلند تک میکنم. 1 2 پایه بعد اینجا میشه و 3 پایه بلند تک هم به این صورت بافت زدم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه میام روی این پایه سبز هایی که اینجا دارم. ببینید ما اینجا 5 تا پایه داشتیم، قبلش میام
این قسمت یک پایه اینجا توی همرنگ نخ میگیرم به این صورت و 3 تا پایه بلند می بافم. 1 به صورت تک، 2 و 3. در ادامه 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند نیمه می بافم و همه رو یکی می کنم 1 خوشه. میام روی در ادامه روی پایه کوتاه بعدی میام 1 پایه کوتاه می بافم ولی رنگ جدید رو بهش اضافه می کنم. رنگ جدید من رنگ قرمزی هست که برای اینجا به کار برده بودم، رنگ شماره 2. به این صورت یکی می کنم، نخ سبز رو حالا اینجا کامل می کشم، نخ سبز همراهمون هست. خب و در ادامه باف میام روی پایه بلند بعدی 1 پایه کوتاه می بافم. پایه بلند بعدی رو رها می کنم، میام روی پایه سبز رنگ اینجا 4 تا پایه بلند می بافم. 1 2 3 و 4. 1 پایه رو رها می کنم، میام روی پایه بعد لوپ پشتی رنگ سبز رو هم میارم، 1 پایه کوتاه می بافم ولی به رنگ سبز میام اون رو تغییر میدم و با رنگ سبز اون رو به این شکل کاملش میکنم. ببینید این قسمت رو. در ادامه روی اولین پایه کوتاه 1 پایه کوتاه می بافم و میام حالا روی این پایه بلندها بافت رو از ابتدای رنج میام تکرارش میکنم به این صورت که 2 تا پایه اول هر کدوم 1 پایه بلند نیمه همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 3 پایه بلند تک میبافم. 1 2 پایه سوم اینجا میشه و 3. ببینید شکل بافت رو به این صورت در اومد. خب و در ادامه بافت روی 2 تا پایه بعد هر کدوم پایه بلندها 1 پایه کوتاه می بافم و میرسم به این قسمت. میام این قسمت قبل از پایه بلندها روی این پایه کوتاه 1 نخ میگیرم، 1 پایه بلند می بافم. 1 پایه بعد 2 و 3. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند نیمه می بافم به این صورت و همه رو با هم یکی می کنم 1 خوشه. حالا روی پایه کوتاهی که اینجا داریم لوپ پشتی رو می گیرم، 1 پایه کوتاه می بافم ولی با رنگ زرشکی قرمز البته، میام اون رو اینجا به این شکل کامل می کنم. روی پایه بلند 1 پایه کوتاه می بافم، 1 پایه رها میشه، میام روی پایه سبز رنگ این قسمت 4 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم. 1 2 3 و 4. 1 پایه بلند رها میشه، روی پایه بلند بعدی 1 کوتاه می بافم که با رنگ سبز میام اون رو به این صورت کامل میکنم. ببینید شکل بافتمون رو. و در ادامه روی اولین پایه کوتاه 1 پایه کوتاه می بافم، 2 تا پایه روی سبز ها 2 تا پایه اول هر کدوم 1 پایه بلند نیمه یکی می کنم و 3 تا پایه بلند می بافم. الگو از ابتدای رنج دوستان تکرار شده، دوبار تکرارش کردم به این صورت و به همین شکل کامل بافت رو ببینید. به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. به آخر رنج که رسیدیم 4 تا پایه بلند رو بافتیم، 1 پایه رها میشه، روی پایه بلند بعدی میایم 1 پایه کوتاه میبافیم، تغییر رنگ میدیم به رنگ سبز و در ادامه باف ابتدای بافتمون قبل از پایه بلندها روی این پایه میام 1 پایه بست میزنم ولی به رنگ
سبز، اجازه بدید این نخ بیاد این قسمت. با رنگ زمینه بافتمون میایم یک پایه بست به این صورت اینجا میزنیم و یک زنجیره. به این صورت این رج 19 هم هست که ما اون رو به پایان رسوندیم. در ادامه میایم این نخ قرمز رو هم قطعش میکنیم و رج بعدی رو ادامه میدیم. و روی ابتدای بافتمون که یک زنجیره زده بودیم میایم یک پایه کوتاه میبافیم، رنگ قرمز رو قطع میکنیم و روی اولین پایه که میشه اولین خوشه‌ای که بافته بودیم میایم یک پایه بست میزنیم با رنگ کرم که رنگ زمینه بافتمون هست. نخارم اینجا میکشیم، یک زنجیره میزنیم. برای شروع رج 20 میام از روی پایه بعد 3 تا پایه کوتاه میبافم. این رج فقط با رنگ کرم بافته میشه، رنگ سبز همینجا میمونه. 1 2 و 3. پایه بعدی پایه همرنگ، این 2 تا پایه میام یک پایه بلند، پایه بعد هم یک پایه بلند میبافم. عذر میخوام، اینجا پایه بلند اول رو که بافتم یک زنجیره میزنم و بعد میام پایه بلند بعدی رو میبافم و از روی اولین پایه 4 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدی این پایه سبز رها میشه، میام روی پایه بعدی یک پایه تو رنگ رج همرنگ یک پایه بلند میبافم و ببینید از این ابتدای پایه قرمز رنگ که بافتیم شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 1 2 3 لوپ پشتی، 4 5 و ششمی هم اینجا میشه. 6 تا پایه کوتاه بافتم. در ادامه روی این پایه بلندهای همرنگ پایه دومش یک پایه بلند میبافم. اینجا رسیدم به این پایه بلندها، یک پایه رها میشه. ببین این کوتاه که هیچ رهاست، این خوشه اول هم رها میشه. از روی اولین پایه بلند تک بافت رو شروع میکنیم از ابتدای رج. 1 2 و 3. به این صورت همونطور که گفتم از ابتدای رج بافت رو تکرار میکنیم. میام روی پایه بلندها یک پایه بلند، یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند میبافم. در ادامه 4 تا پایه کوتاه. 1 بله 4 پایه کوتاه از روی اولین پایه. 1 2 پایه بلندها، 3 و 4. یک پایه اینجا رها میشه، میام روی پایه همرنگ یک پایه بلند هم اینجا میبافم. از روی اولین پایه قرمز شروع میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 پایه کوتاه میبافم. روی پایه بلند همرنگ یک پایه بلند میبافم. یک پایه که همون خوشه هست رها میشه. از روی پایه بعد 3 پایه بلند و به همین روش این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. این شکل بافتمون هست که اون رو ادامه میدیم. در آخر رج روی اولین پایه کوتاه میام یک پایه بست میزنم. بست رو با رنگ سبز میام انجام میدم به این صورت. برای شروع رج 21 یک زنجیره میزنم، میام روی این خوشه‌ای که بافتیم اینجا رها میشه و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه بافت میزنم. 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم یک خوشه و از روی کوتاه قبل از این پایه بلندها میام لوپ پشتی رو میگیرم و این نخ اینجا بمونه. 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2
یک زنجیره هم داشتیم دیگه. 3 4 و 5 پایه کوتاه. بافت رو ادامه میدم. میام از روی پایه های سبز اولین پایه رها میشه، از روی پایه بعد 3 تا پایه بلند بر نیمه میبافم، عذر میخوام، به این صورت و همه رو با هم یکی میکنم. حالا پشت بافتمون میام از روی پایه ها، از روی پایه کوتاه 1 و 2 پایه کوتاه بافتم. کوتاه دوم رو میام نیمه میبافم، رنگ دومم رو بهش اضافه میکنم. رنگ دوم من رنگی هست که اینجاها استفاده کردم، گلبهی پررنگ‌تر. خب پس میام رنگ دوم رو به کارم به این صورت اضافه میکنم، نخ‌ها رو کامل میکشم. نخ سبز حالا با هم همراه هستش. خب به این صورت و در ادامه حالا میخوام یک خوشه دیگه ببافم. میام از روی اولین پایه بلندی که اینجا بافتم لوپ جلویی رو میگیرم، 1 پایه بلند نیمه، بعدی 2 و بعدی 3 پایه بلند نیمه بافتم، همه رو با هم یکی میکنم. پشت بافتمون یک پایه رها میشه روی 2 تا کوتاه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. کوتاه دوم رو نیمه میبافم، رنگ جدید رو بهش اضافه میکنم. برای من این رنگی بود که اینجاها استفاده کردم، گلبهی پررنگ‌تر. به این صورت و نخ جدید رو به این شکل اضافه میکنم. این نخ‌ها رو کامل میام میکشم و در ادامه بافتم میام روی پایه بلندم یک پایه کوتاه میبافم و روی اولین پایه‌ای که با رنگ قرمز بافته بودم از روی اولین پایه شروع میکنم، 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. پایه بعدی رو 2 تا پایه یک جا می بافم، 1 و 2 و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه می بافم. خب این تا اینجای بافتمون که اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه بلند بافتم و روی لوپ پشتی پایه بعد که این پایه بلند هست میام یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا یکیش رو با رنگ سبز انجام میدم، در واقع با رنگ سبز اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت و در ادامه روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 و 2 و این الگوی بافت الان باید دیگه از ابتدای رج اون رو تکرارش کنیم. میام این خوشه رها میشه روی 3 تا پایه بعد لوپ جلویی رو میگیرم، 1 2 و 3 پایه بلند نیمه میبافم و همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و از روی کوتاه قبل شروع به بافت میکنم. قبل از این پایه بلند از روی پایه کوتاه 5 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 و 5 و از روی سبزها از روی اولین پایه میام 3 تا پایه بلند نیمه میبافم، 2 همونطور که گفتم الگو تکرار هست، همه رو با هم یکی میکنم. حالا روی زردها یک پایه رها میشه روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. کوتاه دوم رو میام اینجا به این صورت اون رو با رنگ گلبهی یا هر رنگی که همراهتون هست اون رو به این شکل میام کاملش میکنم و روی پایه بعدی که پایه بلند هست میام یک پایه کوتاه میبافم. از روی اولین پایه‌ای که با رنگ قرمز بافته بودم بافت رو شروع میکنم، 3 پایه بلند میبافم، 1 2
و 3. پایه بعدی رو 2 تا پایه یک جا می بافم، 1 همون جا، 1 پایه دیگه 2 و ادامه میدم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند می بافم. روی پایه بعدی که میشه این پایه بلند 1 پایه کوتاه می بافم. بله 1 پایه کوتاه که با رنگ سبز اون رو کاملش میکنم به این صورت. و این الگوی بافت رو باید از ابتدای رشت تکرارش کنم. طبق الگو الان باید 2 تا پایه کوتاه با رنگ سبز ببافیم، 1 و 2 و از روی این خوشه که رها میشه پایه بعد 3 پایه بلند نیمه 1 خوشه و الگو رو به همین روش 2 تا دور بافتمون اون رو کاملش میکنیم. به آخر رشت که رسیدیم 2 تا پایه کوتاه سبز رو که بافتیم، حالا میایم کوتاه دوم رو نیمه با رنگ زمینه اصلی کارمون اون رو کاملش میکنیم. خب در ادامه بافت من این رنگ گلبهی پررنگ رو اومدم اینجا قطعش کردم. 1 زنجیره میزنم برای شروع رجب 23. دور این کوتاه پایه برجسته‌ای که داریم دور خوشه 1 پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و در ادامه باف میام روی این پایه کوتاهی که توی رج همرنگ اینجا بافته بودم 1 پایه بلند اینجا بافت میزنم. روی پایه بلند 1 پایه بلند و روی زنجیره‌ای که بین این 2 تا پایه زده بودم 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم. روی پایه بلند بعدی 1 پایه بلند و روی پایه کوتاه هم 1 پایه بلند می بافم. ببینید این شکل بافت هست. ادامه میدم و دور خوشه بعدی 1 پایه کوتاه برجسته از رو می بافم و در ادامه روی اولین پایه کوتاه کرم 1 پایه بلند می بافیم. پایه بعد 1 پایه بلند که پایه بلند دومی رو میایم نیمه می بافیم و با رنگ جدید که برای من گلبهی روشن هست اون رو یکی می کنیم به این صورت. و در ادامه بافتم میام از روی اولین پایه کوتاهی که با رنگ گلبهی بافته بودم توی رج قبل شروع به بافت می کنم. 1 نخم با هم همراهه، 2 لوپ پشتی، 3 ادامه میدم، 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه کوتاه اینجا بافت زدم که نهمین پایه کوتاه رو نیمه می بافم. میام با رنگ کرم اون رو کاملش میکنم و در ادامه باف این پایه بلند اینجا رها هست. روی کوتاهش میام 1 پایه بلند می بافم. پایه کوتاه بعدی توی رج همرنگ هستیم. 1 پایه بلند می بافم و الگوی بافت رو از ابتدای رج میام تکرار میکنم. دور خوشه 1 پایه کوتاه برجسته از رو و از روی پایه کوتاه شروع میکنم. 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه بلند، روی زنجیره لوپ جلویش رو میگیرم و 2 پایه بلند بافت میزنم. روی پایه بعد 1 پایه بلند، روی پایه کوتاه بعدی هم به همین صورت 1 پایه بلند می بافم. دور خوشه 1 پایه کوتاه برجسته از رو می بافم. روی اولین پایه کوتاهی که با رنگ کرم بافتیم اینجا 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند که نیمه بافته میشه، تعویض رنگ انجام میدم و به این صورت.
این پایه رها میشه. از روی اولین پایه لوپ پشتی رو میگیرم، 9 تا پایه کوتاه بافت میزنم و این الگوی بافت رو طبق چیزی که گفته شد از ابتدای رج میام اون رو کامل میکنم. 9 پایه کوتاه، نهمی رو تغییر رنگ میدم طبق الگوی بافتمون و این پایه رها میشه. این قسمت روی این دوتا پایه‌ای که اینجا دارم توی رج همرنگ هر کدوم یک پایه بلند میبافم دور خوشه، یک پایه کوتاه و الگو رو طبق چیزی که گفته شد دور تا دور بافتمون تکرار میکنم. خب رج رو که به آخر رسوندم، من اومدم با رنگ گلبهی بست آخر رو زدم یک زنجیره. برای شروع رج 23 من با رنگ گلبهی همچنان ادامه میدم، ولی شما میتونید مثلا با رنگ آبی ادامه بدید، ولی من اینجا با رنگ گلبهی میرم که رج بعد بخوام رنگ آبی رو بهش اضافه کنم. باز رنگ بنده دیگه سلیقه‌ای است. برای شروع رج 23 میام از روی پایه بعدی لوپ پشتی شروع به بافت میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه کوتاه میبافم. رنگ کرم رو هم اینجا کجاست؟ اینجا نگه داشتم، با خودم نیاوردمش. خب و در ادامه بافت میام روی این پایه گلبهی پررنگتر که بافت زده بودیم، از روی پایه کوتاهش بافت رو شروع میکنم. میام یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی روی رج لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعدی میام پایه زیرش یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد روی رج لوپ پشتی دو پایه کوتاه یک جا می بافم. پایه بعد میام پایه زیرش یک پایه بلند، بعدی هم یک پایه بلند روی رج، پایه بعد یک پایه کوتاه و پایه آخر یک پایه بلند هم به این صورت اینجا بافت زدم و میام روی رج از روی اولین پایه کرم رنگ 1 2 3 پایه کوتاه می بافم و حالا از ابتدای رج میام تکرار میکنم. 9 تا پایه کوتاه دیگه می بافم. 9 10 11 12، یعنی این قسمت من 12 تا پایه کوتاه باید بافته باشم تا پایان موتیف این عضو میخوام پایه کرم رنگ، پس پایه کوتاه می بافم به این صورت. خب همینطور که میبینید 12 تا پایه کوتاه در کل من اینجا بافتم. الگو هم که از ابتدای رج همونطور که گفتم تکرار هستش. میام توی این قسمت گلبهی پررنگتر از روی اولین پایه کوتاهی که اینجا بافته بودم یک پایه بلند میبافم. پایه بعد روی رج یک پایه کوتاه، پایه بعدی رج پایینش دو پایه بلند میبافم روی دو پایه. پایه بعدی روی رج، این پایه هایی که این پایه میبافیم پایه پشتش رها میشه. دو پایه کوتاه یک جا میبافم. پایه بعدی زیرش دو پایه بلند میبافم روی رج. پایه بعد یک پایه کوتاه و پایه آخر این قسمت یک پایه بلند میبافم و شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. این قسمت روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم، روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم میایم یک پایه کوتاه میبافیم. ابتدای بافت هم به همین صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 و اینجا یک پایه که رو هم میشه 12 تا پایه کوتاهمون رو اینجا داریم و در ادامه میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاه با رنگ نخ زمینه کارم با کرم. حالا برای شروع رج 24 یک زنجیره میزنم، از پایه بعد میام شروع میکنم 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو نیمه میبافم، رنگ جدید رو میام بهش اضافه میکنم. خب این نخ‌ها رو میکشم. نخ گلبهی همراه هم نیست، فقط با نخ کرم میبافم و آبی. خب این پایه آخر رو اینجا میام، پایه آخر کرم رنگ اینجا رها میشه و از روی پایه کوتاه بعد شروع میکنم. 1 2 پایه کوتاه میبافم، پایه بعد 1 پایه بلند و 3 پایه کوتاه. لوپ پشتی 1 2 و 3. پایه بعدی میشه 1 پایه بلند و تکرار میکنم 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3. در ادامه 1 پایه بلند به این صورت و 2 تا پایه کوتاه. 1 و 2. دومی رو نیمه میبافم، با رنگ کرم میام بافت رو کاملش میکنم. میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار و ادامه میدم. از روی پایه بعدی 3 تا پایه بلند میبافم و از ابتدای رج میام بافت رو تکرار میکنم. 7 تا پایه بلند دیگه میبافم که با این 3 تا روی هم میشه 10 تا پایه بلند. 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دهمی رو ابتدای رج 7 تا گفتم چون 3 تای دیگه اینجا توی برگشت میام اینجا اون رو کامل میکنیم. در ادامه هفتمی رو نیمه میبافم، با رنگ آبی اون رو کاملش میکنم و همونطور که گفتم از ابتدای رج الگو رو تکرار میکنم. از روی پایه کوتاه بافت رو شروع میکنم. 2 تا پایه کوتاه میبافم، پایه بعد 1 پایه بلند، ادامه میدم 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3. پایه بعد 1 پایه بلند میبافم و تکرار میکنم 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3. بعدی 1 پایه بلند به این صورت، 2 پایه بعد رو کوتاه میبافم، دومی رو نیمه تغییر رنگ میدم به رنگ کرم و از پایه بعد بافت رو شروع میکنم به پایه بلند. 10 تا پایه بلند به همین روش بافت میزنیم و ادامه کار رو به این صورت کاملش میکنیم. خب به آخر رج که رسیدیم 2 تا پایه کوتاه بافتیم و تغییر رنگ دادیم روی کوتاه دوم و حالا میایم 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 پایه بعدی اینجاست. 2 و 3. 3 پایه بلند اینجا که بافتم میام روی اولین پایه بلند لوپ پشتی بست میزنم. بست رو میام با رنگ گلبهی انجام میدم. خب به این صورت
برای شروع رج پنجم یک زنجیره میزنم. رج پنجم فقط با رنگ گلبهی بافته میشه، نخها همینجا باقی میمونه. میام روی لوپ پشتی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی هم رنگش 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم. پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، روی پایه بلند لوپ پشتی یک پایه کوتاه و این الگو رو ادامه میدم. روی 3 تا پایه تو رج همرنگ هر کدوم یک پایه بلند، روی پایه بلند یک پایه کوتاه. تکرار میکنم، 3 تا پایه بلند میبافم به این صورت. پایه بلند بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه. حالا پایه بعد یک پایه بلند میبافم و روی پایه بعدی توی رج همرنگ پایه کوتاه بعد 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم. به این صورت که این قسمت تکرار میشه. حالا در ادامه بافت یک پایه رو رها میکنم، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 2 و 3. از اینجا به بعد بافت رو درست تکرار چیزی هست که بافتم، یعنی 5 تا پایه. به این صورت که ابتدا 5 تا پایه کوتاه می بافم، 2 3 4 و 5. ببینید این قسمت رو. پس اینجا من یک پایه رها کردم، یک پایه اینجا رها میشه و اینجا 8 تا پایه کوتاه من بافت میزنم و دوباره تکرار میکنم الگوی بافت رو روی اولین پایه تو رج همرنگ 2 تا پایه بلند اینجا میبافم، پایه بعد یک پایه بلند، روی پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه و این الگو رو طبق چیزی که گفته شد به همین صورت دور تا دور تکرار میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم 3 تا پایه کوتاه بافتیم و میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم ولی با رنگ زمینه بافتمون بست رو میزنیم. حالا برای شروع رج 26 یک زنجیره اینجا میزنیم. ما اینجا هم رنگ زمینه رو استفاده میکنیم هم رنگ گلبهی رو و از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدیم. رنگ آبی با ما همراه هست. عذر میخوام، میام توی رج همرنگ. ببینید پایه بعد پایه زیرش رو میگیرم و 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند که بافتیم روی پایه های بعد یک پایه کوتاه می بافم ولی نیمه می بافم و تغییر رنگ میدم به رنگ آبی. خب به این صورت و ادامه میدم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم. با رنگ آبی هستم. در رج همرنگ یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه. رنگ کرم با همون همراهه. 1 2 و 3. یک پایه بلند، این رو ادامه میدم. 3 پایه کوتاه، 2 و 3. یک پایه بلند به این صورت و در ادامه 2 تا پایه کوتاه می بافم که پایه کوتاه دوم رو نیمه می بافم و به رنگ کرم اون رو تغییر میدم. به این صورت روی پایه بعد یک پایه کوتاه می بافم و از پایه ببینید پایه بعدی میشه این پایه.
بافت رو از ابتدای رج به همین صورت گفته شده باید تکرارش کنیم. به این صورت که شروع به بافتن پایه بلند میکنیم. پس 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. پس این قسمت ما باید 9 تا پایه بلند داشته باشیم. اینجا که 5 تا بافتیم، توی برگشت میام این رو اینجا باید کاملش کنیم. خب 5 تا پایه بلند که بافتم، روی پایه بعدی میام یک پایه کوتاه میبافم به صورت نیمه و اون رو تغییر رنگ میدم به رنگ آبی و بافت رو ادامه میدم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو از ابتدای رج تکرار هست. پایه همرنگ یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه و به همین صورت ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند و به همین شکل این الگو رو دور تا دور کارمون کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدم، بست آخر رو با رنگ گلبهی زدم و رج بعدی رو با رنگ گلبهی کامل میکنیم. برای شروع رج 27 یک زنجیره میزنم از روی پایه بعد 1 2 3 4 پایه کوتاه، پایه بعدی رها میشه، میام روی پایه های همرنگ 3 پایه بلند میبافم. 1 2 3 روی پایه بلند یک پایه کوتاه، روی پایه های همرنگ 3 پایه بلند. 1 2 و 3. حالا روی پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا بافت میزنم و ادامه میدم. 3 پایه بلند میبافم. 1 2 3. پایه بعدی یک پایه کوتاه ادامه میدم. روی پایه های همرنگ 3 پایه بلند به این صورت و در ادامه ببینید این شکل بافت رو تا اینجا. خب بافت رو ادامه میدم. این پایه کوتاه این پشت رها میشه، از روی پایه بلند تا 5 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5. این تا به اینجای بافت، از اینجا دوباره یعنی از ادامه بافت از ابتدای رج رو تکرار میکنم. 5 6 7 8 9 پایه کوتاه، همون 9 تایی که تو رج قبل داشتیم. خب 9 پایه کوتاه که بافتم، پایه بعدی پایه کوتاه بعد رها میشه، میام توی رج همرنگ بافت رو تکرار میکنم. 3 پایه بلند بافت میزنم، روی پایه بلند یک پایه کوتاه ادامه میدم، روی پایه های همرنگ 3 پایه بلند میبافم. حالا به این پایه وسط بافت که میرسم 2 پایه کوتاه روی این پایه بلند بافت میزنم و به همین روش این الگو رو کاملش میکنم. 3 تا پایه بلند بافت میزنیم طبق الگو، روی پایه بلند یک پایه کوتاه، پایه های هم رنگ 3 پایه بلند بافت میزنیم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم و 9 تا پایه کوتاه میبافیم و به این ترتیب دور تا دور بافتمون این الگو رو کامل میکنیم. در آخر رج بست آخر رو با رنگ زمینه یعنی کرم رنگ میزنیم. حالا برای شروع رج 28 یک زنجیره میزنم. از توی این رج ما این 2 تا رنگ رو با هم بافت میزنیم. رنگ آبی رو هم همراه میکنم، میام از پایه بعدی شروع به بافت میکنم.
توی رج همرنگ 3 تا پایه بلند می بافم. 1 2 و 3. در ادامه روی پایه بلندها 3 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3. سومی رو نیمه می بافم، تغییر رنگ میدم به آبی، با آبی کاملش میکنم و میام روی رج همرنگ 1 پایه بلند می بافم ولی به صورت نیمه، تغییر رنگ میدم به رنگ کرم، کاملش میکنم به این صورت و حالا 4 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 و 4. چهارمی رو نیمه می بافم، تغییر رنگ میدم به آبی، 1 پایه بلند آبی به این صورت می بافم، نیمه، تغییر و حالا اینجا تغییر رنگ میدم به کرم. حالا اینجا میخوام 4 تا پایه کوتاه ببافم. اولین پایه کوتاه روی این کوتاه زیر این پایه آبی بافته میشه به این صورت. 1 2 3 و 4. چهارمی رو نیمه می بافم، تغییر رنگ به آبی میدم، 1 پایه بلند آبی نیمه می بافم، باز تغییر رنگ میدم به این صورت و از روی پایه بعد 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3. تغییر رنگ اینجا دیگه تغییر رنگ نمیدم. میام از روی پایه بعدی شروع به باف میکنم، 4 پایه بلند می بافم. 1 2 3 4. پایه بعدی روش 1 پایه کوتاه می بافم و بافت رو از ابتدای رج میام تکرارش میکنم و از ابتدای رج بافت رو تکرار میکنم. از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم. 2 3 و 4 پایه بلند می بافم. میام روی پایه بلند تا الگو رو ادامه میدم. 3 پایه کوتاه می بافم که سومی نیمه بافته میشه، تغییر رنگ میدم به آبی، به این صورت این الگو رو دور تا دور کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم، بست آخر رو من اومدم با رنگ قرمز اینجا بافت زدم و با این رنگ ادامه میدم. توی این رج ما از 2 رنگ گلبهی و قرمز، از این 2 رنگ استفاده میکنیم. اینجا نخ رنگ آبی رو هم دوستان من اینجا قطع کردم. خب برای شروع رج 29 1 زنجیره زدم، میام از روی پایه بعدی شروع به باف میکنم. 1 2 3 پایه کوتاه می بافم. کوتاه سوم رو نیمه باف میزنم با رنگ گلبهی، اون رو کامل میکنم و روی پایه های همرنگ 3 پایه بلند نیمه بافت میزنم. ما اینجا این گل ها رو دیگه جمعش میکنیم. 3 پایه بلند نیمه همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه بافتم. حالا میام از روی پایه قبل از این آبی رنگ روی این کوتاه کرم شروع به باف میکنم و 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. باز میام از روی پایه های همرنگ روی پایه بلند ها 3 پایه بلند نیمه میبافم، همه رو با هم یکی میکنم و 1 خوشه. از روی این پایه آبی رنگ رو در نظر داشته باشید، 2 تا پایه قبلش میام و 5 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. از روی پایه همرنگ 3 پایه بلند نیمه همه رو با هم یکی میکنم و 1 خوشه میبافم. از روی پایه کوتاه قبل از این آبی ها میام 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3 و دوباره 3 پایه بلند نیمه بافت میزنم. 1
2 و 3. اینجا میخوام همه رو یکی کنم ولی میام با رنگ قرمز همه اون رو با هم یکی میکنم. ببینید این شکل بافتمون میشه. و در ادامه بافتمون از روی پای کوتاه قبل از این پای بلند بافت رو ادامه میدیم و میایم 5 تا پای کوتاه هم اینجا میبافیم. 1 2 3 4 و 5. حالا این فضایی که اینجا داریم، این پای گلبهی رنگ، به این کار نداریم. میایم روی پای بلندی که اینجا هست لوپ جلویی رو میگیریم و یک پای بلند 3 مرحله‌ای میبافیم. 1 2 و 3 و از پایه بعد بافت رو ادامه میدیم. در واقع میشه از ابتدای رجمون روی 2 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و از ابتدای رج تکرار میکنیم که از ابتدای رج ما اومدیم 3 تا پای کوتاه بافتیم دیگه، پس ادامه میدیم. 1 2 و 3. ببینید به این صورت، یعنی از این پای بلند تا به این سمت 5 تا پای کوتاه اینجا داریم، 5 تا پای کوتاه هم این سمت داریم. پنجمی رو که بافتیم در واقع نیمه میبافیم و با رنگ گلبهی میایم اون رو ادامه میدیم و در ادامه بافتمون میایم توی پایه های همرنگ 3 پایه بلند نیمه میبافیم. همونطور که گفتم الگو از ابتدای رج تکرار هست. به این صورت همه رو با هم یکی میکنیم. این شکل بافتمون هست دوستان. این قسمت رو هم درست اینجا رو مثل اون سمت باید تکرارش کنیم. از روی پایه قبل از آبی ادامه میدم. 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. از روی اولین پایه گلبهی 3 پایه بلند نیمه و همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. اینجا از روی 2 تا پایه قبل از آبی رنگ بافت رو ادامه میدم. 5 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. در ادامه 3 پایه بلند نیمه. 1 2 و 3. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و در ادامه از روی پایه کوتاه قبل از این پایه آبی رنگ میام 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. 3 پایه بلند نیمه روی پایه های همرنگ. 1 2 و 3. به این صورت. حالا که میخوام یکی کنم رنگ رو تغییر میدم، با رنگ قرمز اون رو به این صورت کامل میکنم و یکی کردم. و حالا از روی پایه کوتاه قبل از این پایه بلند میام 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. این قسمت میام یک پایه بلند 3 مرحله‌ای بافت میزنم. بافت رو ادامه میدم. از روی پایه بعد 5 تا پایه کوتاه میبافم. 2 3. پنجمی روی کوتاه میفته. پنجمی رو نیمه میبافم. تغییر رنگ میدم به گلبهی و به همین صورت ببینید این شکل بافتمون هست. دور تا دور اون رو کاملش میکنم. رج رو که به پایان رسوندیم، بست آخر رج رو با رنگ کرم زدیم و رج سی رو با رنگ کرم ادامه میدیم. برای شروع رج یک زنجیره میزنم و میام روی این پایه کوتاه آخری که اینجا بافتم، پایه زیرش رج نخ همرنگش رو میگیرم. اینجا یک پایه بلند میبافم و روی دور خوشه یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. روی پایه کوتاه قبل از این قسمت، روی اولین پایه کوتاه در واقع زیرش رو میگیرم. یک پایه بلند، روی پایه آبی رنگ یک پایه بلند
و پایه بعدی هم یک پایه بلند، یعنی 3 تا پایه بلند اینجا بافتم. دور خوشه، یک پایه کوتاه برجسته از رو. حالا این قسمت ببینید ما اینجا باید 5 تا پایه بلند ببافیم. قبل از پایه آبی 2 تا پایه کوتاه داریم. از اینجا شروع میکنیم، 1، بعدی 2، 3، 4 و 5 پایه بلند. دور خوشه یک پایه کوتاه برجسته از رو. این قسمت 3 پایه بلند، 2 و 3. دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو می بافم و از روی پایه بعدی میشه این کوتاهی که اینجا بافتم. از روی کوتاه بافت رو شروع میکنم و 5 پایه بلند هم اینجا می بافم. 1، 2، 3، 4 و 5 پایه بلند. روی پایه بلند لوپ پشتی 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. بافت رو ادامه میدم. این قسمت باید همون 5 تا پایه بلند رو داشته باشیم که میشه ابتدای بافتمون. پس از روی 1، 2، 3، 4، بله، از روی اولین پایه بلند شروع میکنم. 5 تا پایه بلند اینجا می بافم. 1، 2، 3، 4 و روی این پایه کوتاه میشه 5می. به این صورت. خب این شکل بافتمون هست که اون رو به این صورت ادامه میدم. دور خوشه یک پایه کوتاه برجسته از رو بافت میزنم و میام اینجا از روی پایه کوتاه شروع میکنم. 3 تا پایه بلند میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو و به همین صورت. درست طبق چیزی که از ابتدای رج بافت زدیم اون رو ادامه میدیم و کاملش میکنیم. در آخر رج بست آخر رو میام با رنگ زرد میزنم. البته با هر رنگ دیگه‌ای هم میتونید این کار رو انجام بدید. اینجا میام یک زنجیره میزنم و از همینجا شروع میکنم. توی این رج ما با رنگ قرمز و زرد قرار هست بافت انجام بدیم با این 2 تا رنگ. من میخوام این رو بیارم ابتدای بافتم به این صورت. خب پس میام اینجا همینجا یک پایه کوتاه می بافم و در واقع شروع میکنم و 17 تا پایه کوتاه بافت میزنم که این میشه اولیش. 1 روی خوشه دومی، 2 ادامه میدم، 3، 4، 5 و به همین ترتیب و 17می روی پایه بلند بعد از خوشه هست که اون رو به صورت نیمه بافت میزنیم و با رنگ قرمز میام اون رو کاملش میکنم به این صورت و در ادامه از روی پایه بعدی ادامه میدم. 1، 2 پایه کوتاه میبافم، 3 و 4. حالا میام روی پایه همرنگ اینجا پایه بلند می بافم. 1، 2 و 3. یک جا 3 پایه بلند بافتم و از روی پایه بلند بعدی ادامه میدم. 4 تا پایه کوتاه می بافم. 1، 2، 3 و 4. 4می رو نیمه می بافم. میام با رنگ زرد بافت رو ادامه میدم. عذرخواهی میکنم. کاملش میکنم. خب و با رنگ زرد حالا از ابتدای رج بافت رو به همین روش تکرار میکنم. 17 تا پایه بلند میبافم. روی 17می بافت رو رنگ رو در واقع تغییر میدم. به همین صورت گفته شده دور تا دور کار رو تکرار میکنم.
خب برای شروع رج 32 بس زدیم تغییر رنگ به رنگ زمینه که رنگ کرم هست برای من و بافت رو شروع میکنم. میام روی پایه بعدی، روی کوتاه بعدی فقط با رنگ کرم بافت میزنیم این رج رو. یک پایه کوتاه میبافم و از روی اولین پایه بلند توی رج همرنگ 3 پایه بلند، پایه بعدی 1 پایه کوتاه، از روی اولین پایه بلند توی رج همرنگ 3 پایه بلند، 1 2 و 3. حالا همین پایه بلند که بافتیم روی گندمی بافتش لوپ پشتی میام 1 پایه کوتاه میبافم. میخوام 3 تا پایه بلند ببافم. دوباره همین پایه که 1 بار پایه بلند بافتم همونجا شروع میکنم و 1 2 3 پایه بلند. ببینید اینجا یک کوتاه بین این 2 تا پایه بلند به این صورت بافته شده. به همین صورت ادامه میدم. پایه بعد 1 پایه کوتاه، 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه کوتاه و در ادامه بافت از روی اولین پایه بلند 5 تا پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 و 5. حالا اینجا من 3 تا پایه بلند داشتم قرمز رنگ و هر کدوم 1 پایه کوتاه. 1 2 و 3 و از روی اولین پایه بلند تکرارش میکنم. 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند و از ابتدای بافت میام الگو رو تکرار میکنم. روی پایه بعدی ابتدای 1 پایه کوتاه میبافم و از پایه بعد 3 پایه بلند این الگو رو ادامه میدم. 1 2 و 3 پایه بعدی 1 پایه کوتاه. حالا 3 تا پایه بلند ابتدا. 1 2 و 3 همین پایه پشتش 1 پایه کوتاه، باز روی همین پایه شروع پایه بلند 3 پایه بلند. 1 این نکته این قسمتش هست که باید رعایت کنید. 2 و 3 روی پایه بعد 1 پایه کوتاه ادامه میدم توی رج همرنگ 3 پایه بلند و به همین ترتیب این الگو تکرار هست. پایه بعدی 1 پایه کوتاه بافته میشه و در ادامه 5 تا پایه بلند هم اینجا می بافم. 1 2 3 4 و 5 روی 3 تا پایه بلند قرمز بعدی هر کدوم 1 پایه کوتاه می بافم. ادامه میدم 5 تا پایه بلند می بافم و به همین ترتیب الگو رو تکرارش میکنم. 3 4 2 بار تکرار کردم که اوکی تر باشه. پایه بعد 1 پایه کوتاه و به همین روش ببینید بافت رو فوق العاده زیبا هست. اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت رج رو به پایان رسوندم. بست آخر رو با رنگ زرد میزنم. توی این رج ما با رنگ زرد و قرمز بافت میزنیم. برای شروع رج 33 یک زنجیره میزنم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت میکنم و 3 پایه کوتاه میبافم. 2 و 3 و میام توی رج همرنگ اینجا که با پایه زرد بافته بودیم لوپ جلویش رو میگیرم. با 3 بار نخ گرفتن 1 2 و 3
یک پایه پفی می بافم. این زنجیره هم که برای خود پایه پفی هست و از روی اولین پایه بلند 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3. و در ادامه این قسمت که یک پایه کوتاه اینجا بافته بودیم، نخ زیرش رو باز میگیریم و با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی می بافیم و یک زنجیره میزنیم. از روی اولین پایه ادامه میدیم، 3 پایه کوتاه می بافیم. این الگو رو تکرارش میکنیم. تو پایه همرنگ با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی، یک زنجیره. ادامه میدم، 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3 و باز یک پایه پفی که با 3 بار نخ گرفتن اون رو می بافیم. ببینید به این صورت اینجا من 4 تا پایه پفی بافتم که بینشون هم 3 تا پایه کوتاه بافته شده. در ادامه بافت از روی اولین پایه بلند 2 تا پایه کوتاه می بافم که کوتاه دوم رو به صورت نیمه بافت میزنم و با رنگ قرمز میام اون رو کاملش میکنم و با رنگ قرمز حالا 2 تا پایه کوتاه می بافم به این صورت و در ادامه این پایه رو رها می کنم. میام روی 3 تا پایه‌ای که اینجا داشتم روی اولین پایه دورج همرنگ 1 پایه بلند، پایه بعد 2 پایه بلند یک جا بافت میزنم. پایه سوم از این رنگ از قرمز ها هم 2 پایه بلند یک جا می بافم. یعنی ما اینجا 5 تا پایه بلند به این صورت بافت زدیم و یک پایه اینجا رها میشه. میام روی پایه بعد 1 پایه بلند رو در واقع رها کردم. پایه بعد 2 پایه کوتاه می بافم که کوتاه دوم رو تغییر رنگ میدم به رنگ زرد. 2 پایه کوتاه اینجا بافت میزنم 1 و 2. میام توی رج همرنگ، الگو تکرار میشه از ابتدای بافت. 1 پایه پفی بافت میزنم به این صورت و درست طبق چیزی که بافته شد اون رو تکرار میکنم روی پایه بلندها هر کدوم روی این 3 تا 1 پایه کوتاه میبافم و دوباره توی رج همرنگ میام اینجا 1 پایه پفی میبافم و به همین صورت تکرار میکنم. ببینید این قسمت رو 2 پایه زرد بافتم تغییر رنگ، 2 پایه قرمز، 1 پایه رها، 1 پایه بلند، 2 پایه بلند، 2 پایه بلند، 1 پایه رها، 2 قرمز، 2 زرد و بافت پایه پفی ها. که خب به آخر رج که رسیدیم یه دونه خوشه رو پایه پفی رو همینجا بافتیم و در هر قسمت 5 تا پایه پفی داریم. بست آخر رو با رنگ زمینه میزنیم. این رج با یک رنگ فقط بافته میشه، رنگ زمینه. برای شروع رج 34 یک زنجیره میزنم. میام از روی پایه دوم پایه همرنگ بافت رو شروع میکنم و 2 تا پایه بلند میبافم. دور پفی 1 پایه کوتاه برجسته از رو ادامه میدم. 3 پایه بلند میبافم و این رو تکرار میکنم توی این قسمتی که هم پفی داریم هم پایه بلند. 3 پایه بلند، دور خوشه 1 کوتاه برجسته از رو بافت میزنم و این رو تکرارش میکنم. خب به این صورت ببینید من این بافت رو تکرار کردم. دور خوشه آخر هم 1 پایه کوتاه برجسته از رو می بافم. از روی اولین پایه بلند همرنگ شروع به بافت پایه بلند می کنم. 1 2 3 و 4 پایه بلند می بافم. پایه بلند آخر رو اینجا رها می کنم و از روی اولین پایه بلند قرمز رنگ بافت رو شروع می کنم. 1 2 3 4 و این 4می و 5 تا پایه
کوتاه به این صورت این قسمت میبافم و بافت رو ادامه میدم. اولین پایه بلند همرنگ رها میشه، از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم و 1 2 3 4 پایه بلند میبافم دور خوشه، 1 پایه کوتاه برجسته از رو و از اولین پایه بلند شروع میکنم. 3 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو تا آخر رج تکرارش میکنم. خب این الگوی بافتمون هست، چیز خاصی نداره. اینجا که 4 تا پایه بلند بافتیم 1 پایه رها میشه، 5 تا پایه در واقع کوتاه اینجا اینجا بافت میزنم، 1 پایه رها میشه و 4 پایه بلند و الگو رو به همین صورت دور تا دور میایم تکرارش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم بست میزنیم با رنگ قرمز. به این صورت رج رو به پایان رسوندیم. حالا برای شروع رج 35 1 زنجیره میزنم، از روی پایه بعدی این رج رو فقط با قرمز بافت میزنیم. 5 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه روی پایه کوتاه بعدی که میشه روی پایه‌ای که روی پفی بافته شد. 2 پایه کوتاه 1 جا بافت میزنم و بافت رو ادامه میدم و در ادامه بافتمون از روی پایه بعدی 11 تا پایه کوتاه میبافیم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 پایه کوتاه. به این صورت در ادامه پایه بعدی رو رها میکنم و 5 تا پایه بلندی که اینجا داشتیم از روی اولین پایه بلند 1 پایه هم که اینجا رها کردیم، 1 پایه بعد 2 پایه بعد 3 تا پایه بلند بافتم. روی همین پایه آخر میام روی رج، لوپ پشتی رو میگیرم، 2 پایه کوتاه روی این پایه میبافم و باز برمیگردم روی همین پایه بلند که 1 بار پایه روش بافته بودم 1 بار دیگه ادامه میدم، 1 پایه بعد 2 پایه بعدی 3 پایه بلند دیگه هم به این صورت اینجا بافت زدم و به همین صورت بافت رو ادامه میدم. پایه بلند بعدی رو رها میکنم، از روی پایه بعد 6 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 و 6. اینجا درست میشه ابتدای بافتمون که بافتیم. خب پس میایم از ابتدا اون رو تکرار میکنیم، یعنی 5 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 که رو هم میشه همون 11 تا، 2 3 4 5 به این صورت 5 تا پایه بلند بافتم، 5 تا پایه کوتاه اینجا بافتم، 6 تا هم که ابتدا بافتم رو هم شد 11 تا پایه کوتاه. خب روی پایه بعدی که میشه کوتاه روی پفی 2 پایه کوتاه هم اینجا به این صورت بافت میزنم و از پایه بعد باز ادامه میدم، بافت رو 11 تا پایه کوتاه به همین صورت میبافم. 11 تا پایه کوتاه هم که کامل شد پایه آخر رها میشه، میام از روی اولین پایه بلند همرنگ 3 پایه بلند میبافم و روی رج همین بالای همین پایه اینجا 2 تا پایه کوتاه بافت میزنم و دوباره برمیگردم روی همون پایه 3 پایه بلند اینجا میبافم و این الگو رو دیگه دور تا دور کارمون تکرار میکنم. 1 پایه رها میشه، از روی پایه بعد لوپ پشتی 11 پایه کوتاه، پایه بعدش 2 پایه کوتاه 1 جا و به همین صورت این الگو رو کامل میکنم.
خب من رج رو به انتها رسوندم. دقت داشته باشید که آخر رج باید 6 تا پای کوتاه ببافیم، بست بزنیم روی اولین پای کوتاه، بست آخر با رنگ کرم زده میشه. این رج رو با رنگ کرم میبافیم. برای شروع رج 36 یک زنجیره میزنم، میام از روی پایه بعدیش که میشه پایه‌ای که روی پفی بافته شده شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 و 4. پایه بعدی پایه‌ای هست که باز هم روی پفی بافته شده. میام اینجا 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم و از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدم. میام 10 تا پایه بلند بافت میزنم. به این صورت من 10 تا پایه بلند اومدم اینجا بافتم. در واقع از این قسمت 10 پایه بلند که بافته شد، در آخر این قسمت 2 تا پایه برام باقی میمونه که این 2 تا رو میام با هم یکی میکنم، یک خوشه میبافم. روی هر کدوم یک پایه بلند نیمه بافت میزنم و در ادامه همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه بافتم. میام روی پایه بلندهای قرمز رنگ از روی اولین پایه بلند بافت رو شروع میکنم. 1 پایه کوتاه میبافم، 2 3 و 4 کوتاه روی رج همرنگ. میام این قسمت که پایه کوتاه بافته بودیم یک لوپش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم و پشت بافت از روی این پایه کوتاهی که این پایه کوتاه دوم 4 کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. خب و در ادامه حالا میام روی پایه های همرنگ یک پایه اول رو رها میکنم، از روی پایه بعدی 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا 7 تا پایه بلند که این قسمت بافتم، از اینجا به بعد دیگه درست از شروع ابتدای رجمون هست. یعنی باز میام روی 4 تا پایه بعد که میفته روی پفی. 1 2 3 و 4. یعنی دوستان این قسمت که ما پای کوتاه رو بافتیم، باز 11 تا پایه بلند در کل بافت میزنیم. میام روی پایه بعدی 2 پایه بلند میبافم و به این صورت ادامه میدم و در ادامه از پایه بعد شروع به بافت میکنم. روی 10 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. خب و در ادامه حالا میام روی پایه های همرنگ یک پایه اول رو رها میکنم، از روی پایه بعدی 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا 7 تا پایه بلند که این قسمت بافتم، از اینجا به بعد دیگه درست از شروع ابتدای رجمون هست. یعنی باز میام روی 4 تا پایه بعد که میفته روی پفی. 1 2 3 و 4. یعنی دوستان این قسمت که ما پای کوتاه رو بافتیم، باز 11 تا پایه بلند در کل بافت میزنیم. میام روی پایه بعدی 2 پایه بلند میبافم و به این صورت ادامه میدم و در ادامه از پایه بعد شروع به بافت میکنم. روی 10 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم و 10 به این صورت و در ادامه 2 تا پایه آخر این قسمت هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم. همه رو با هم یکی میکنم. بافت رو کاهش دادم اینجا. خب و در ادامه بافتمون از روی اولین پایه بلند قرمز 4 کوتاه میبافم. 1 2 3 که چهارمیش روی اولین کوتاه میفته. 4 و این قسمت میام یک پایه بلند هم اینجا بافت میزنم، یک
لوپش رو در واقع میگیرم توی رجع همرنگ. از روی پایه بعد که میشه پایه کوتاه دوم 4 پایه کوتاه تکرار میکنم. 1 2 3 و 4 و بافت رو ادامه میدم. یک پایه رها میشه، از روی پایه بعد شروع به بافت میکنم. 11 پایه بلند میبافم. 11 پایه بلند رو که بافتم، پایه بعدیش 2 تا پایه بلند یک جا، 10 پایه بلند و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. خب به آخر رشت که رسیدیم، بست آخر رو با رنگ قرمز زدیم و اینجا یک زنجیره میزنیم. برای شروع رجع 37 که با رنگ قرمز روش بافت انجام میدیم، شروع میکنیم از پایه بعدی پایه کوتاه میبافیم. 1 2 18 تا پایه کوتاه میبافیم. 3 4 و 18 به این صورت. و در ادامه بافتمون حالا این 3 تا پایه بلند قرمز که اینجا داریم، از روی اولین پایه بلند لوپ جلویش رو میگیریم و 3 پایه بلند نیمه میبافیم، یعنی مرحله اولش رو بافت میزنیم. عذر میخوام. 1 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی میکنیم و حالا میایم این قسمت از روی پایه کوتاهی که قبل از این پایه بلند هست، لوپ پشتی 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3 و در ادامه روی این 3 تا پایه بلند هر کدوم یک پایه بلند نیمه، 1 2 و 3 به این صورت همه رو با هم یکی میکنیم و یک خوشه میبافیم. حالا در ادامه میام از پشت بافت یک پایه رو رها میکنم. یک پایه رها میشه، از پایه بعدی 10 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 به این صورت. خب و حالا میام از ابتدای رنج بافت رو تکرار میکنم، یعنی دوباره میام 18 تا پایه کوتاه میبافم. در کل ببینید این قسمت تا به این قسمت ما باید 28 تا پایه کوتاه داشته باشیم. 10 تاش رو بافتم، 18 تای دیگه هم به همین صورت پایه کوتاه بافت میزنم. به این صورت ببینید همونطور که گفتم در کل ما اینجا 28 تا پایه کوتاه بافت زدیم و دوباره به این قسمت که رسیدیم بافت رو تکرار میکنیم. روی 3 تا پایه‌ای که داریم هر کدوم یک پایه بلند میبافیم، نیمه البته. 1 2 توی رجع همرنگ و 3 همه رو با هم یکی میکنم. از روی پایه کوتاه قبل از این پایه بلند 3 پایه کوتاه بافت میزنم. 2 و 3 روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه و تبدیلش میکنیم به یک خوشه. پشت بافت یک پایه رها میشه، از روی پایه کوتاه بعدی 1 2 ادامه میدم. 28 تا پایه کوتاه بافت میزنم. ببینید شکل قلب اینجا به خوبی شکل گرفته. به این صورت بافت رو تا آخر به پایان میرسونم. خب رنج رو که به انتها رسوندم، بست زدم به اولین پایه کوتاه. بستم رو با رنگ زمینه رنگ کرم زدم. نخ قرمز رو اینجا دیگه کاتش کردم و با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم. برای شروع رنج 38 اینجا یک زنجیره میزنم و میام از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 17 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 16 و 17. ببینید 17 درست کنار این خوشه بافته میشه. پس من اینجا 17 تا پایه بلند که بافتم میام دور خوشه به صورت برجسته رو یک پایه متوسط میبافم. این 3 تا پایه‌ای که اینجا دارم تو رجع همرنگ 3 پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 و 3 دور خوشه یک پایه
متوسط به صورت برجسته از رو بافت میزنم و حالا به اینجا که رسیدم این پایه بلند هست، میام از 2 تا پایه کوتاه هم اینجا دارم، از روی این 2 تا اولیش ببینید اینجا شروع به بافت میکنم. 11 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و ادامه میدم. دوستان ببینید 11 تا پایه بلند که ببافم میشه اول رج، بعد ادامه میدم بافتم رو پایه بلندام رو در کل از این قسمت تا به این قسمت که زیر خوشه کنار خوشه هست من باید 28 تا پایه بلند اینجا داشته باشم. خب همونطور که میبینید 28 پایه بلند این قسمت بافتم. بافت تکرار هست، دور خوشه 1 پایه متوسط برجسته از رو و این قسمت توی بافت همرنگ رج همرنگ 3 پایه بلند هم اینجا بافت میزنیم و به همین ترتیب این الگو ادامه پیدا میکنه. دور خوشه بعدی 1 پایه متوسط برجسته از رو، 2 تا پایه کوتاه اینجا داریم که از اینجا شروع به بافت میکنیم. روی هر پایه 1 پایه بلند میبافیم. در واقع این قسمت همونطور که گفتم 28 پایه بلند میبافیم و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور تکرار میکنیم. خب بعد از اینکه به آخر رج رسیدیم بست زدم روی اولین پایه بلندی که بافته بودم. برای شروع رج بعدی 2 زنجیره میزنم. این 2 زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. توی همین فضا گندمی رو کامل میگیرم، 1 پایه بلند میبافم. میام روی پایه بعد بافت کامل انجام میشه، 1 پایه بلند، 2 تا لوپ رو با هم میگیریم. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. توی این رج روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند به این صورت بافت میزنیم و دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنیم. به آخر رج که رسیدیم این 2 تا زنجیره ابتدای رج این اولین پایه بلند، روی اولین پایه بلند یک بست میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم. خب من میخوام این رج حاشیه بافت هست در واقع این 2 رجی رو که اضافه کردیم به کار، میام با رنگ سبز یا هر کدوم از رنگایی که در بافتمون وجود داره فرقی نمیکنه. میام روی همین پایه نخ رو اینجا وصلش میکنم، 1 زنجیره میزنم. میام از پایه بعدی شروع به بافت میکنم، 5 تا پایه کوتاه میبافم، پایه ها کامل گرفته میشه. 1 2 3 4 و 5 تا پایه کوتاه بافتم. در ادامه میام روی پایه بعدی، این گندمی کارمون هست. ابتدا لوپ پشتی بافت رو میگیرم، 1 پایه کوتاه میبافم. در ادامه گندمی رو حالا کامل به این صورت میگیرم، 1 پایه کوتاه میبافم، میشه 2 تا پایه. و حالا از این به بعد بافت رو تکرار میکنم به این صورت که میام روی 38 پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. ببافیمش. خب به این صورت من 38 تا پایه کوتاه بافتم و در ادامه پایه بعدی رو ابتدا لوپ پشتی 1 پایه کوتاه میبافم و در ادامه گندمی رو کامل میگیرم، 1 پایه کوتاه دیگه به این صورت میبافم و بافت رو ادامه میدم. روی 38 پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم، پایه 39 به همون ترتیبی که گفته شد کامل میکنم و به این ترتیب ادامه میدم. خب دوستان همینطور که میبینید من حاشیه زیباش رو بافتم، البته ساده بافی بود و بس دادم، نخ رو قطع کردم. به این ترتیب خود کوسن لاله ما به اتمام رسیده. حالا میخوایم بیایم این مرکز بافتمون یک گل خوشگل هم این وسط بهش اضافه کنیم و روی کار رو به اتمام برسونیم. برای این کار میایم با رنگ شماره 1 حالا هر رنگی که بود براتون بافت رو شروع میکنیم. یه گره میذاریم سر قلاب. خب بافت رو ببینید این پایه های بلندی که اینجا بافتیم از کنار یکی از این پایه بلندها فرقی نمیکنه، نخمون رو وصلش میکنیم. من به این صورت بگیرم که راحت تر باشه. خب میایم نخ رو وصلش میکنیم، 2 تا زنجیره میزنم و
در ادامه میام روی پایه بعدی این قسمت رو میگیرم روی هر کدوم از، ببینید یه توضیح ابتدا بدم، این نخهایی که اینجا داریم، لوپ جلویی که باقی مونده اینجا داریم و اینجا داریم، توی هر رج این بافت رو تکرار میکنیم. به این صورت میام لوپ بعدی رو میگیرم، یک پایه بست میزنم و 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بست، 2 زنجیره، الگو رو تکرار میکنم، بعدی یک پایه بست، 2 زنجیره و به همین ترتیب اون رو ادامه میدم دور تا دور کارمون. خب به این صورت یک پایه بست، 2 زنجیره، اون الگوی بافت هست. خب این رو به این صورت ادامه میدم تا به پایه آخر برسم. خب دوستان من این رج رو به پایان رسوندم. حالا میایم نخمون رو حدود 150 سانتی متر بلندتر میایم قطعش میکنیم و این قلاب رو درون حلقه داشته باشم. با ادامه این نخ ما درون این کار رو میبافیم و بافت رو کامل میکنیم. اضافه یه نخمون رو درون یک سوزن میکنیم. خب به این صورت. حالا اینجا رو ببینید، الان من پایه آخر رو بست زدم، 2 تا زنجیرش رو هم زدم و میام از این قسمت نخ رو میارم، میخوام داخل بافت بیارم. به این صورت اینو فقط نگه دارید که نختون در نره. خب به این شکل. حالا نخ رو اینجا باز آزادش میکنم. خب به این صورت نخ حلقه درون قلابم هست، نخ رو هم که درون کار آوردم. ببینید میام حالا قرار هست دور این پایه توی رج دوم رو بافت بزنیم. لوپ یکی از این نخ ها رو میگیریم، همون الگو رو تکرار میکنیم، یک پایه بست، 2 زنجیره، بعدی یک پایه بست، 2 زنجیره و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره فاصله میدم، به همین ترتیب ادامه میدم. این رج رو هم که تموم کردم باز با سوزن نخ رو به رو میارم و میام دور آخر رو هم به همین شکل به اتمام میرسونم. خب دوستان به این ترتیب روی کوسنمون رو به اتمام رسوندیم. فوق‌العاده جذاب و زیبا و البته نفسگیر. امیدوارم که از بافت این کار زیبا لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. سعی میکنم تو ویدیوهای بعدی پشت بافت رو هم آموزشش رو داشته باشم، طریقه نصب اون و تبدیلش در واقع به یک کوسن بسیار زیبا رو. ممنونم که تا این لحظه با من همراه بودید. لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.